یاد باشه شد نه از عالی پیام بگیر. تصویر یک خواهر. نه الان میخونم وای نداره اصلا. پریروز گوشه دانشکده‌مون یه نفر رو صندلی نشسته بود. لباساش دکمه زیاد میخورد ولی همه رو تک تکشون رو بسته بود. بدنش خیلی درشت و هیکلی ولی از جنس و گروه دختران. یه نفر به اسم نجم آرپیجی جزو ارکان و گروه خواهران. تا که نزدیک نمی رفتی نمی شد بگی این دختره یا جنس نره، ولی بعد این که نزدیک می شدی تو دلت می گفتی حتما پسره. نه هنوز بازم باید جلو بری، اگه دقتت رو بالا ببری متوجه میشی اشتباه تو، دیگه اونجاست که میگی چه دختری. دوتا ابرو داره عین مزرعه که دوتا پلکاشو سنگین میکنه، با یه جفت ابروی بالای چشاش گندم کشور رو تأمین میکنه. ابروهاش عین یه جنگل میمونه، عین یک بیشه ساکت و قشنگ. اگه توش بگردی پیدا میکنی آهو و قورباغه و خرس و پلنگ. میشه با پهنای باند ابروهاش 170 گیگو دانلود بکنی. اگه حتی گندلاتی نکنه روبروش وایسی و قد بکنی. باید از ابروها رد بشیم بریم. گذر از ابروی ذره مشکله چون که پرپشت نمیشه رد بشی. اگه خواستی از میونشون بری نقشه راه باید بلد بشی. باید از ابروها رد بشیم بریم به یه جایی که بهش میگن سیبیل، به مکانی که یکم مقدسه، یه نفر مواظبه با دست بیل. توی دانشکده از صبح تا غروب میشینه هی سیبیلاشو تاب میده. صبح به صبح وقتی که از خواب پا میشه با یه آبپاش سیبیلاشو آب میده. میشینه یک سره تو کتابخونه 2-3 خط راجع به عرفان میخونه، وسطش برای تجدید قوا وطن امروز و کیهان میخونه. نمیخوام قصه رو خیلی کش بدم، بند بعدی رو میگم ختم کلام. نمیگم بعد سیبیل چی آلودم، به خدا گفتنشم سخته برام. به نظر تا اینجا بس کافیه، نگی شاعر کم آورده قافیه. توی این وضعیت بگیر همیناشم غلط اضافیه. شاید با توجه به شعری که شما گفتید اصلا احتیاجی به مثلا حذف یارانه شیر نباشه. چشم خواهری بد نباشه. برو بریم آقا دوباره. آره زود من دوباره. کی به کی؟ من تقدیم به یک مدیر عالی رتبه. رحیمی. من فقط عاشق اینم. من فقط عاشق اینم وسط یه روز کاری بشی انفصال خدمت ببینم چه حالی داره. من فقط عاشق اینم توی کهریزک بمونم ولی من صاحب بطری تو بگی که نمیتونم. من فقط عاشق اینم. همون اولی رو میخوندی میرفتی پایین. چون آخر دیگه خب نمیشه تجربه های شخصی رو خب بذاری درد دلم رو لااقل بگم. یعنی واقعا درد دل خودتونه دیگه برای بیانش مجبورم از اون ولی قدیم هم نامه هاشون رو در دلشون رو تو بطری مینداختن. اصرار تنبیه هست به اون داستان ها. من فقط عاشق اینم وقتی از همه کلافم واسه آسایش مردم بند دار تو ببافم. من فقط عاشق اینم عمری از خدا بگیری اونقدر زنده بمونی تا به جای من بمیری. من فقط عاشق اینم روزایی که با تو تنها حرفای با ادبیمو بذارم برای فردا.
عاشق اون لحظه ام که روی شونه هات بشینم، حواست به من نباشه روی هیکلت چه خوبه.